مهربان آفریدگارم، به نام و به یاد تو، به نام تو که نامت آرامش بخش دل هاست. درود دوست خوب و عزیزم، امیدوارم هر جایی که هستی تمام وجود پر مهر و نازنینت سرشار بشه از نور عشق، امید و آرامش. رویا تارخ هستم و مبحث امروزمون: چرا دلسوزی کردن زندگی ما رو متلاشی میکنه؟ با من و همراه من باشید. این یک آگاهی است. شما جزئی از این کهکشان هستید. بازیگرانی به هم متصل. اسرار آفرینش را به شما نگفتند. اینجا حقیقت را ببین و بشنو. دوست عزیزم، وقتی که دیدید از در خونه پاتون رو بیرون میذارید، توی محیط بیرون ممکنه انسانهایی رو ببینید که توی شرایط بدی باشن، توی شرایط سختی باشن، ناراحت شی. این ناراحت شدن به خاطر اون حس انسان دوستانه ماست و من نمیگم این اشتباه هست که تو بخوای به کسی به عنوان یک انسان کمک کنی. اما اینو الان میام جداش میکنم. این که من بخوام به یک انسان به عنوان یک انسان کمک کنم، اگر از دستم بر میاد که چقدر خوبه، چون که میگن بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند. چو عضوی به درد آورد روزگار، دگر عضوها را نماند قرار. و وقتی که من ببینم هم نوع خودم توی یک موقعیت و شرایط سختی هست، اگر بخوام تلاش کنم که کاری از دستم برمیاد کمکش کنم، حالا این کمک میتونه کمک مالی باشه، کمک احساسی باشه، هر نوع کمکی میتونه باشه، تا جایی که میتونم کمک میکنم، اما در یک حد. چرا؟ 2 مورد رو بهش اشاره میکنم. یکی این که دلسوزی کردن ممنوع. چرا دلسوزی کردن ممنوع؟ چون وقتی که من به عنوان یک انسان دلم میسوزه، داریم میگیم دل سوختن، ناراحت میشم. چون ناراحت میشم چه اتفاقی میفته؟ 2 اتفاق. 1، این ناراحت شدن من ارتعاش‌های منفی داره، برمیگرده اول به خودم. وقتی که توجه هم رو میذارم رو درد اون شخص، رو ناراحتی اون شخص، حتی اون اتفاق رو میتونم برای خودم جذب کنم. که من این پیشنهاد رو بهتون میدم، وقتی که میبینید شخصی ناراحت، به هم ریخته از نگرانه، لحظه‌ای که داری بهش کمک میکنی، چه از نظر کلامی، چه از نظر حالا انجام دادن کاری برای اون شخص، 4 واژه متاسفم، منو ببخش، ازت ممنونم و دوست دارم رو توی دلت تکرار کن. پاکسازی کن، همون شخص رو پاکسازی کن، هم خودت رو پاکسازی کن از همون انرژی ها و افکار منفی. پس 1، خودم جذب میکنم. 2، برای اون جذب میکنی، بیشتر جذب میکنی. چجور؟ تو وقتی که نگران اون شخص میشی، ناراحت اون شخص میشی، دلت میلرزه، دلت میسوزه، ارتعاش های وجودت منفی میشه. این ارتعاش وجودیت رو به اونم انتقال میدی. اصلا ممکنه اون شخص یه آدم نزدیک توی زندگی تو باشه، مربوط به جامعه بیرون نباشه، یه آدمی که نمیشناسی نباشه. یه مثال براتون میزنم، حالا احتمالا خود خواهر عزیزم هم این ویدیو رو میبینه و این لحظه که ببینه یه لبخندم روی لبهای قشنگش میاد. اینه که آبجی من مثلا یه بار یادمه به من گفتش که من خیلی نگرانه مثلا داداش هستم، یکی از داداشام، خیلی نگرانش هستم، وای رویا اینجور، وای رویا اونجور. من خب این آبجیم خیلی یک خانم خوشقلب، مهربون، وجودش پر از عشق و متاسفانه خیلی شور میزنه، همیشه نگرانه، شور میزنه و من بهش برگشتم گفتم که
شور نزن. نگران نباش. فکر میکنی من همه این حسای تو رو ندارم؟ اما کاری که من میکنم با کاری که اون شخص یعنی ایشون انجام میداد که البته خب الان میگم تغییر کرده دیگه، این مسئله تو وجودش متفاوته. چرا؟ من می اومدم چه کار میکردم؟ هر صبح به جای اینکه نگران باشم و این ارتعاش منفی رو روانه وجود برادرم کنم که میدونم دریافتش میکن، چون انسان ها با هم تلپاتی دارن و انرژی های خودشون رو به هم انتقال میدن، شکرگزاری میکردم و تصور میکردم فعلا مشکل براش رفع شده باشه، اون مشکلی که داشت، و تصور میکردم که رفع شده. خود اونو تو اون شرایط میدیدم، حسش میکردم با بند وجودم و خدا رو شکر میکردم و نتیجهش رو هم دیدم. و چیزی که بهشون گفتم این بود که آبجی نگران نباش، نگرانی جذب میکنه، مشکلش رو بیشتر میکنه. مثلا یه وقت حتی نگران من بود، میگفتم نگران من اصلا نباش، به جاش بیا تصور کن مشکلم حل شده، به جاش بیا منو تصور کن تو حالتی که این اتفاقی که مثلا دوست دارم برام بیفته افتاده. این کاریه که ما باید انجام بدیم. وقتی که تو نگران میشی ارتعاش منفی وجود تو انتقال میدی، حتی به کائنات، به جهان هستی درخواست میدی که اون مسئله، اون مشکل توی وجود اون آدم، توی زندگی اون آدم بولتر شه، بیشتر بشه. بیشترش میکنی. پس این دو بعد مربوط به بحث دلسوزی کردن. و حالا همون اولش گفتم 2 تا دلیل داره. چرا؟ یکیش بحث دلسوزی بود و بحث دوم، ما انسان‌ها تا حدی اجازه داریم توی زندگی دیگران دخیل باشیم. چرا؟ همه ما انسان‌ها اومدیم که این زندگی رو تجربه کنیم. خواستیم که بیایم و این زندگی رو تجربه کنیم. توی این مسیر انسان‌ها میان در کنارمون، به همون آگاهی میدن، معلم ما میشن، کمکمون میکنن. به قول میگیم یکی کارمیک میشه، یکی معلم میشه، یکی آگاهی میده. اما تا اندازه اجازه داریم. مثلا به عنوان مثال من یک دوست رو دارم میبینم یک کار اشتباه رو داره انجام میده، یک بار این اجازه دارم بهش بگم که این کار رو انجام نده. 2 بار اجازه دارم، بعد دیگه اجازه دخالت ندارم. اصلا اون شاید باید این مسیر رو بره برای رشد بیشترش، برای آگاهی بیشترش. من اجازه ندارم تو سرنوشت اون شخص دخالت کنم. این حق رو ندارم، چون اون اومده که کامل شه، اون اومده که مسیر تکامل رو طی کنه، اون اومده که این زندگی رو تجربه کنه. من کمکش میکنم تا حدی که میتونم، اما از یک جا به بعد من دیگه اصلا اجازه دخالت تو زندگی اون شخص رو ندارم. باید اجازه بدم اون رشد کنه. این که مثلا شخصی فرزند داره، وقتی که من حالا توی ویدیوهای داخل کانال رویا تاروخ که صحبت کردم تاکید میکنم توی بحث روابط مثلا با فرزندان، ما اجازه نداریم دخالت بیش از حد توی زندگی بچه‌هامون داشته باشیم. شما اینجور تصور کن که تو انتخاب شدی این فرزند رو به دنیا بیاری، توی آفرینشش نقش داشته باشی و کنارش باشی، کمکش کنی برای رشدش، اما حق این رو نداری که توی سرنوشت اون دخالت کنی. مثلا پدر و مادر به یک جای از زندگیشون نرسیدن، یک سری خواسته ها و آرزوها رو داشتن که بهش نرسیدن، میخوان از طریق این بچه برسن. نه، میخواستی بهش خودت میرسیدی. تو حقی نداری بخوای به بچت فشار بیاری اون چیزی که تو بهش نرسیدی و اون برسه. اونم اومده این زندگی رو تجربه کنه، حق زندگی رو ازش نگیر. بذار رشد کنه، بذار به تکامل برسه، بهش اعتماد کن، بپذیرش، باورش کن. برای چی داری سد ایجاد میکنی برای رشدش، برای موفقیتش؟ این دلسوزی تو اثر وابستگی تو، رهاش کن. شاید یکی الان بگه خب نه تو بچه نداری، شاید بچه نداری که داری اینقدر راحت میگی، مگه میشه آدم بچه‌ش رو رها کنه؟ نه من دارم، بزرگم هست، ولی رهاش کردم و واقعا نتیجه گرفتم. من از لحظه‌ای که رهاش کردم رشد کرد، افتاد توی مسیر و خیلی خوب داره مسیرش رو طی میکنه.
و من دخالت نمی کنم. جایی کمک بخواد بهش کمک میکنم. موظفم. به عنوان یک مادر موظفم که کمکش کنم. حمایت کنم ازش. از نظر روحی کنارش باشم. اما اجازه دخالت ندارم. رشته تحصیلیشو میخواست انتخاب کنه. گفتم ببین چی دوست داری؟ از چی لذت میبری؟ این لذت مهمه. چون تو وقتی که با عشق یک کاری انجام میدی توی اون کار موفق میشی. پس اجازه دخالت ندارم. بذارید مسیر پیدا کنم. پس برای آدمان باید همین باشیم. تا یه حدی. یه جا میبینی یکی آسیب دیده، تا جایی که از دستت برمیاد کمک کن. ولی از یک جایی به بعد جلوی رشد اون شخص رو نگیر. از یک جایی به بعد کنترلش نکن. کنترلگر نباش. حق نداری این کارو کنی. چون تو اون آدم رو میزنی زمین. و این دلسوزی تو به ضرر اون آدم میشه. جلوی رشد اون آدم رو میگیره. این کارو نکنید. امیدوارم که تا جایی که تونستم در رابطه با این مسئله توضیحات کامل رو داده باشم. اگر چیزی رو از قلم انداخته باشم، اگر دلت میخواد در مورد موضوعی صحبت بشه، حتما برام بنویس. در اسرع وقت ویدیوش رو آماده میکنم و با شما دوست عزیزم به اشتراک میذارم. اگر این کانال رو سابسکرایب نداری، این کانال رو حتما سابسکرایب کن. زنگوله کنار سابسکرایب رو فعال کن که هر ویدئویی به اشتراک گذاشته میشه مطلع بشی و ازش بهره مند بشی. ویدئو رو لایک کن و نظر ارزشمندت رو برام بنویس. و در نهایت میگم که خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.